پزشکیان پروژه‌ای که معکوس عمل خواهد کرد. در این تصویر یک تحلیل با زاویه دید متفاوت از عالمی ترک در مقابل دیدگان ماست. جناب دکتر عبدالغفار بدیعی نوشته است کابینه وفاق ملی نقض غرض فلسفه انتخابات است. اگر منظور از کابینه وفاق ملی استفاده از تیم مغلوب و گروه‌های جمعیتی رأی نده در کابینه است، پس از انتخابات امکان و حدوث کابینه ملی یک تعبیر و فعل پارادوکسیکال است که با فلسفه انتخابات مغایرت دارد، زیرا انتخابات معنایش این است که تیم غالب تشکیل کابینه بدهد. اگر قرار بود از تیم مغلوب در کابینه باشد، چرا انتخابات برگزار شد؟ گروه‌های جمعیتی ملل و اقوام ایرانی حسب رأی در کابینه باید حضور داشته باشند. مقتضای عدالت و انصاف و حلاوت و حرارت انتخابات هم همین است. به عبارتی کابینه عدالت و انصاف می بایست متشکل از ترک‌ها، عرب‌ها، بلوچ‌ها، لرها، گیلک‌ها باشد. فارس‌ها و کردها، بلوچ‌ها و لرها و گیلک‌ها باشد. فارس‌ها و کردها و مازنی‌ها و اصلاح طلبان و اصولگرایان علی اغلب به تیم مغلوب رأی دادند. حسب آمار صندوق این هویت طلبان و پیرامونیان هستند که پیروز انتخابات تند. اجازه بدهید این گونه تحلیل و نگرش ها را تحلیل درون جبهه‌ای یا تحلیل درون شکافی بنامیم. در تحلیل درون جبهه‌ای یا درون شکافی، افرادی که در یک جریان و حرکت سیاسی اجتماعی شرکت و حضور داشته‌اند، بعد از دستیابی به هدف یا ناکامی از رسیدن به مقصد به نقد و بررسی آن جریان و حرکت می‌پردازند و موضع‌گیری می‌کنند. طبیعتاً نگاه آنها به موضوع بسیار متفاوت از نگرش کسانی است که در خارج از آن جبهه قرار داشته و یا با آن جبهه مخالفت می‌ورزند. جناب دکتر بدیع از فیلسوفان و متفکران ترکی است که در جبهه تشویق ملل ترک قشقایی و ترکمن، عرب، بلوچ و قرار داشت و این ملل را برای رأی دادن به پزشکیان تشویق و دعوت می‌کرد. اعضای فعال و ملی اندیش این جبهه امیدهایی به تغییر رفتار سیاسی رهبران رژیم، هرچند تغییری جزئی و اندک و به نفع ملل داشتند. این افراد ملی ترکاندیشان نمیخواستند آن امید اندک برای تغییر سیاست در ایران را نادیده بگیرند. آنها برای باخت 100% به میدان سیاست نیامده بودند. آنها همچنین برای به دست آوردن 100% خواستهایشان هم به میدان انتخابات نیامده بودند. آنها برای به دست آوردن چند درصد از خواستهای ملت ترک هم راضی بودند. در حقیقت آنها میخواستند راه انقلاب و عصیان‌های اجتماعی را سد بکنند و در زمانی نسبتاً طولانی‌تر رژیم را از داخل تغییر داده، از اتلاف جان و انرژی انسانها و از تکرار مشروطه و انقلاب 57 که بی‌ثمر بودند جلوگیری بکنند. ولی وقتی با انتصاب‌های دکتر پزشکیان روبرو شدند، به جنبندی دیگری با نگرش و تحلیلی از نوع دیگر رسیدند. آیا تحلیل دکتر بدیع از داخل این جبهه حاکی از سرخوردگی و باخت این جبهه در مقابل جبهه‌های سیاسی 48 سال گذشته نیست؟ تصور من، انصاف علی هدایت، آن است که این جبهه ترکاندیشان واقعیت گراست. ترکاندیشان به سرعت به یک جنبندی درباره رفتارهای سیاسی و بازی‌های سیاستمدارانه فارس‌ها در ایران رسیدند. آنها تا چند روز قبل اگر در مقابل استقلال اندیشان ترک نه ایستاده بودند، ولی تسلیم استقلال طلبی ترک‌ها هم نشده بودند. حتی میتوان ادعا کرد که بخشی از آنها در جبهه واحد ترک‌ها شکاف انداخته و در درون ترک‌ها شکاف ترک در وطن و ترک خارج از وطن ایجاد کرده بودند. اما بازی جدید سیاسی مرکزگرایان فارس فاشیست و تکرار سرنوشت ستارخان در تهران و تحمیل شکست به ترک‌ها آنها را ناامید کرده است و آنها به تدریج و به سرعت و در پی آشنایی با واقعیت‌های سیاست سخت در ایران از حاکمیت و فارس‌ها دور می‌شوند. رفتار سیاسی حاکمیت و حاکمان فاشیست اندک امید طرفداران تغییر و حرکت از تمرکز سیاسی بر مرکز به پیرامون را نابود کرده، آنها را به سمت و سوی رهبران و ترک اندیشان استقلال طلب و ملل حاشیه راند و میراند. دوباره گسست ملت ترک به اتحادی محکمتر از گذشته تبدیل می شود. در این مرحله
ایران می‌رود تا به دو جبهه کاملا متمایز از هم، یک، راندخاران و مافیاهای وابسته به حاکمیت، دو، براندازان و استقلال طلبان تقسیم بشود. همانطور که تاریخ در تمامی کشورها و واحدهای سیاسی ثابت کرده است، طرفداران حاکمیت و مافیاها تا لحظه آخر برای بهره‌مندی از مزایای حاکمیت با رژیم حاکم همراه خواهند بود، اما زمانی که به لحظه انفجار خواستهای انباشته شده بیش از 90% مردم برسند، فرار از تأثیر انفجارها و دوری از حاکمیت و حتی مخالفت با حاکمیت راه و روش جدید خود خواهند کرد. البته مافیاها و وابستگان دیروز رژیم تلاش خواهند کرد تا برای حفظ جان، مال و موقعیت‌های اجتماعی و مالی خودشان در مصادره و رهبری انقلاب و انفجار ملل در منطقه نقش ایفا بکنند تا بتوانند با نام جدید در رژیم و سیستم سیاسی جدید منافع قدیمی خودشان را تأمین و تضمین بکنند. باید بدانیم که تا این لحظه توده‌های بیشکل در ایران در سه طرف شکاف‌های اجتماعی و ملی صف آرایی کرده بودند. الف، طرفداران رژیم که حدود 7-8% از کل ملل بودند. انتخابات مجلس و مرحله اول انتخابات ریاست جمهوری این را ثابت کرد. ب، مخالفان رژیم که حدود 80 تا 85% کل ملل را تشکیل می‌دادند. باز هم آرایش و آمار رأی دهندگان نمایشگر این وضعیت است. جیم، حدود 8 تا 13% هم بی‌طرف بوده یا متمایل به تغییرات احتمالی به نفع ملل حاشیه امید بسته بودند. با تبدیل شدن پزشکیان به یک بنبست، بی‌طرف‌ها و امیدواران به تغییر در حاکمیت امیدهایشان را باختند، چرا که پزشکیان به جبهه همان 7-8% بازندگان 44 سال گذشته، یعنی حاکمان و مافیاها، خزید و امیدهای رأی دهندگانش را برباد داد. پزشکیان و رژیم با این حرکت سیاسی اکثریت رأی دهندگانش را به جبهه مخالفان رژیم و به جمع استقلال طلبان هل دادند و استقلال اندیشان و سیاست ورزان را تقویت کردند. این گروه‌های رأی دهنده برای چندمین بار متوجه شدند که رژیم در هیچ شرایطی تن به تغییر و تعمیر سیستم‌های سیاسی خود نخواهد داد و تنها زمانی تسلیم خواهد شد که انقلاب راهبندان سیاسی ایجاد بکند. برای همین است که سیستم سیاسی و فکری حاکم فارشیست، یعنی فارس به علاوه فاشیست، سالهاست که بر روی فرضیه هیچ انقلابی دستاورد مورد انتظار مردم را برآورده نکرده است و اگر ایرانی ها در سال 57 انقلاب نمی کردند و اگر به جای انقلاب تلاش می کردند در شاه و درباریان در دراز مدت به سمت اصلاحات ببرند و در آنها نفوذ بکنند، برنده تر بودند را تبلیغ می کنند. اتاق فکرهای ایرانگرایان فارس محور می‌خواهند افکار عمومی تحصیل کردگان و روشنفکران را به طور غیر مستقیم و به نام تحلیل مشروطه، نقش رضاشاه، محمد رضا شاه و انقلاب 57 ملل در ایران را از رویکرد و حرکت‌های انقلابی دور و ناامید بکنند و مجال بیشتری برای حاکمیت و چپاول خود تهیه بکنند. نسل جدید رهبران و اندیشه‌ورزان ملل می‌دانند که اصلاحات مشروطه درست و حرکتی بسیار پیشرو بود، ولی منافع دول غربی و فارس‌ها با آن همسو نبود. در نتیجه آن دو در یک جبهه مشروطه و اصلاحات از بالا را به شکست کشانده دیکتاتوری فارس محور را بر این منطقه و ملل حاکم کردند. از طرف دیگر در انقلاب 57 روشنفکران ملل و مرکز تا حدودی آگاه بودند که چه نمیخواهند، اما هیچ تصور روشنی از خواستهایشان برای آینده سیاسی، اجتماعی، حقوقی و اقتصادی ملت خود نداشتند. هیچ کدام از روشنفکران، فعالان سیاسی و احزاب سیاسی هم تعریف و درک روشنی از استقلال، از آزادی، از جمهوری و از مفهوم اسلامی نداشتند. برعکس مشروطه که اصلاحات از بالا و به تدریج به ملل تزریق میشد و سیاستمداران از پشت پرده ملل و الیت نادان و جاهل عقب مانده را رهبری می‌کردند، در 57 پایین
طبقه پایین، وسط و بالایی وجود نداشت، بلکه قدرت‌های خارجی استعمارگر منافع و اهدافی را تعریف کرده و توسط رسانه‌هایشان آن اهداف و منافع را از طریق شستشوی مغزی آموزشی به ملل در این منطقه تزریق کردند و همه ملل را به آن مسیری که آنها می‌خواستند هل دادند و بردند. لکن همکنون مسائل بسیار شفاف شده است. هم اقشار طبقات پایین، هم طبقات متوسط و هم طبقات الیت و بالا می‌دانند که چه چیزی را با کدام مشخصات نمی‌خواهند. اینها می‌دانند که چه چیزها و سیستم‌هایی را با کدام مشخصات سیاسی، حقوقی، اقتصادی، اجتماعی، آموزشی، دینی و میخواهند به دست بیاورند. اینها آگاهند که چه بهایی باید برای به دست آوردن آنچه میخواهند بپردازند. این نسل میداند که اگر چیزی را مفت به آنها بدهند فریب منافع دیگران را خوردند. این نسل از متفکران میدانند که چه اختلاف‌هایی در میان خود ملل و هم در میان ملل با حاکمیت وجود دارد. این نسل از متفکران و رهبران ملل هم با طمع دول خارجی آشنا هستند. آنها به این حقیقت دست یافتند که استقلال طلبی در راستای تأمین منافع و طمع‌های قدرت‌های جهانی نیست، چرا که قدرت‌های استعماری در کنار حاکمیت فارس‌ها ایستادند و منافعشان با فارس‌ها بهتر تأمین و تضمین می‌شود، لذا خواستار بی‌ثباتی در ایران نیستند. ملل، روشنفکران و سیاستمداران آن ملل تحت اشغال و استعمار فارس ها می دانند و آگاه هستند که اهداف و سیاست ها و خواست های آنها برای آینده چیستند. آنها کاملا آگاه هستند که چه چیزهایی را می خواهند به دست بیاورند. از طرف دیگر افکارشان بسیار منسجم است و تقریبا هم متشکل شدند. این نسل از روشنفکران، احزاب و رهبران سیاسی ملل، رقبا و دشمنان احتمالی منطقه‌ای و در داخل واحد سیاسی ایران در سطح منطقه خاورمیانه مسلمان و در سطح جهان را می‌شناسند. همچنین با خواستهای متناقض ملت خود با ملل دیگر هم به خوبی آشنا هستند. لذا انقلاب، عصیان، شورش‌ها و انفجارات در آینده ایران با اهداف معین و بر اساس اراده خواست ادراک شده رهبران هر ملت منطقه رهبری خواهد شد. یعنی همکنون احزاب، رهبران و روشنفکران هر ملتی راه و نقشه آینده خود را ترسیم کردند. آنها حتی بر جزئیات حرکت‌ها و برنامه‌ها، خواست‌ها، سیستم و سیاست‌های درونی منطقه‌ای و جهانی خود در روابط سیاسی، اقتصادی، حقوقی و آگاه هستند. آنها از سیستم ها و مفاهیمی که در پی آنها نیستند و همچنین از مفاهیمی که در پی تحقق آنها هستند هم تعریفی نسبتاً روشن دارند و هم شناخت نسبتاً بالایی درباره آنها کسب کردند. یعنی این 44 سال تجربه و مجال لازم برای این سطح از ادراک، آشنایی و تعاریف دوباره و متفاوت از گذشته را به آنها داده است. در نتیجه انقلاب بعدی با انقلاب‌ها و اصلاحات گذشته در خاورمیانه و جهان یک تفاوت اساسی را خواهد داشت. ملل ترک آذربایجان جنوبی، قشقایستان، ترکمنستان جنوبی، عربستان الاهواز، بلوچستان و با آگاهی کامل از ناخواسته ها و خواسته هایشان در تمامی زمین ها وارد میدان انقلاب و عصیان شدند. آنها با استفاده از تجارب تاریخی ملل خود و تجارب جهانی دانش و تجارب ملل در کشورهای مختلف به جزئیات رژیم‌های سیاسی، اجتماعی، حقوقی، اداری، آموزشی و خودش آگاه هستند. این نسل‌ها قصد ندارند تا زمان و انرژی‌های ملی خود را دوباره در پای ایران صرف و قربانی بکنند. آنها به فکر نجات ملت و وطن خودشان از آسیب‌های اقیانوس امواج انقلاب زده ایران کنونی و راهنمون ملت خود به ساحل استقلال هستند. تمامی تلاش این رهبران جدید و نوخاسته در جهت تأسیس دولت ملی و مدرن برای ملت خود صرف می شود. نتیجه نهایی: بی‌طرف‌ها، مخالفان استقلال، امیدواران به تمایل در حاکمیت برای تغییر جهت از مرکز به پیرامون، علاقمندان به اصلاحات در دراز مدت و از جبهه قبلی خود گسسته به جبهه استقلال طلبان می پیوندند. 2.
صدای پای استقلال رساتر از گذشته شنیده می شود. 3. صدای شکسته شدن استخوان‌های 100 سالی ایران به گوش‌های شنوا می رسد. 4. صدای استقلال ملل گوش‌ها را نوازش می دهد و بر قلب‌ها می نشیند. 5. امید از درون استقلال ملل بر قلب‌ها می تابد. با احترام، انصاف علی هدایت،